الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول عناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی به تقوی الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. خودم و شما بندگان خدا رو به رعایت اوامر و نواهی خداوند، رعایت جانب تقوا نسبت به دستورات الهی توصیه می کنم و امیدوارم که خداوند به ما توفیق وصول به مقام متقین رو عنایت بفرماید. خب ما داشتیم بررسی می‌کردیم اوصاف متقین رو در سخنان امیرالمؤمنین. به پنجمین فضیلت رسیدیم. امیرالمؤمنین درباره متقین می‌فرمایند وقفوا اسماعهم علی العلم النافع لهم. متقین کسانی هستند که گوشهای خودشون رو، شنوایی خودشون رو منحصراً در اختیار علم نافع قرار میدهند. همانطور که در چهارمین فضیلتی که هفته قبل از سخنان امیرالمؤمنین دیدیم بحث چشم بود که میفرمود غضوا ابصارهم عما حرم الله علیهم. متقین چشمانشون رو مراقبت می کنند و در برابر همه مواردی که از جانب خداوند جایز نیست و حرام شمرده میشه چشم فرو می بندند، چشم پوشی می کنند. هفته قبل در فراز قبلی از سخنان امیرالمؤمنین بحث چشم و قوه بینایی بود که این دریچه ورود به جان خودشون رو مراقبت می کنند که هر چیزی از این دریچه وارد جان اونها نشه. و امروز بحث گوش هست، باز هم دریچه‌ای برای ورود مطالب به وجود انسان که میتونه وجود انسان رو تحت تأثیر قرار بده. گفتیم بعضی بزرگان تعبیری که به کار میبردن میگفتند انسان باید کشیک نفس بکشه. همانطور که در جاهای مختلف شما میبینید کسانی هستند که محافظت میکنند، کشیک میکشند، مراقبند که کی میاد، کی میره، کی وارد میشه، کی خارج میشه. بزرگان از اساتید ما میفرمودند آدم باید کشیک نفس بکشه، مراقب باشه چه چیزی میخواد وارد جان خودش بکنه، از راه چشم، از راه گوش. و این کشیک نفس کشیدن از دستورات اخلاقی که بزرگان از اساتید ما به ما میفرمودند و خب ریشه در همین سخن امیرالمؤمنین هم داره که حضرت میفرمایند آنچه که از دریچه گوش اونها، از دریچه شنوایی اونها وارد جانشون میشه و جان اونها رو تحت تأثیر قرار میده فقط علم نافع هست. وقفوا اسماعهم علی العلم النافع لهم. خب چند نکته برای فهم این سخن امیرالمؤمنین رو باید بهش دقت بکنیم. اولا سخنی که انسان میشنود این باید ارزشمند باشه. آیه‌ای در قرآن کریم هست میفرماید فبشر عباد. البته این فبشر عباد بر ادامه آیه قبله. این آیه از این کلام شروع میشه الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه اولئک هم اولو الالباب. کسانی که سخنان رو میشنوند و بهترین اونها رو انتخاب میکنند. خیلی از افراد تصور میکنند این آیه به این معناست که انسان باید گوشش رو باز بگذاره برای هر کلامی رو بشنوه و بهترینش رو انتخاب بکنه.
اما این تعبیر فیتبعون احسنه نشون میده باید خود کلام هایی که انسان میشنود حسن باشه، دارای حسن و نیکی باشه تا بهترینشون رو، احسن اونها رو انتخاب بکنه. پس کلام غیر حسن این آیه شامل اون نمیشه. انسان باید همه صحبت‌های نیک، صحبت‌های خوب، صحبت‌های ارزشمند رو بشنوه، همه کلام حسن رو بشنوه و از بینش احسن رو و اون بهترین رو و اون ارزشمندترین رو انتخاب بکنه. بنابراین هر سخنی رو انسان نباید گوش به او فرا بده و به این آیه قرآن استناد بکنه. این آیه قرآن میگه سخنان حسن رو باید شنید و از بینش احسن رو انتخاب کرد. امام جواد علیه السلام میفرماید من اصغی الی ناطق فقد عبده. کسی که به سخنان یک سخنرانی گوش میده در واقع داره او رو عبادت میکنه، او رو پرستش میکنه، چون وجود خودش رو در اختیار او قرار داده. وقتی کسی پای یک سخنرانی میشینه، پای یک صحبتی میشینه، پای یک مطالبی رو گوش میده، در واقع جان خودش رو تحت تاثیر اون کلام قرار داده. من اصغی الی ناطق فقد عبده. امام جواد میفرمایند فان کان الناطق عن الله فقد عبد الله. اگر پای این سخنرانی که نشسته اون ناطق داره سخنان الهی رو بیان میکنه، خب این عبادت خدا رو داره میکنه، چون اون سخنران داره مطالب خدا رو بیان میکنه و شنونده هم داره بنابراین خدا رو پرستش میکنه. فان کان الناطق عن الله فقد عبد الله و ان کان الناطق ینطق عن لسان ابلیس فقد عبد ابلیس. اگر اون سخنران در سخنانی که داره میگه حرفای شیطانی رو داره بیان میکنه، شنیدن سخنان او عبادت شیطان حساب میشه. بنابراین به هر سخنی نباید گوش فرا داد و امیرالمؤمنین میفرمایند که متقین گوشهای خودشون رو، قوای شنوایی خودشون رو منحصر میکنند در شنیدن علم و اون هم علم نافع. از پیامبر اکرم سوال میکنند که من نجالس، ما با چه افرادی مجالست بکنیم، با چه افرادی نشست و برخاست بکنیم؟ یه معیار به دست ما بدید. از رسول اکرم سوال میکنند یه معیار به دست ما بدید که ما با چه افرادی نشست و برخاست بکنیم. من نجالس. رسول اکرم چند معیار رو بیان میکنند. یک، من یذکرکم الله رؤیته، کسی که دیدن او شما رو به یاد خدا بیندازه. افرادی هستن آدم اونا رو که میبینه اصلا یاد شیطان میفته، یاد گناه میفته، و افرادی هستن آدم اونها رو که میبینه یاد معنویت میفته، یاد عبادت میفته، یاد خدا میفته. پیامبر میفرمایند با کسی نشست و برخاست بکنید من یذکرکم الله رؤیته، دیدن او شما را به یاد خدا بیندازد. و دومین معیار و یزیدکم فی العلم منطقه، سخن گفتن با او به دانش شما بیفزاید. یه چیزی یاد بگیرید. شما وقتی نشستید یه ساعت و نیم، 2 ساعت با کسی نشستید، گرده کردید، تفریح دارید میکنید، صحبت دارید میکنید، اقلا تو این 2 ساعت یه نکته هم یاد بگیرید، یه چیز علمی هم دستگیرتون بشه. همه این 1 ساعت 2 ساعت رو به بطالت نگذرونده باشید. یه نکته، یه چیز علمی یاد بگیرید. پیامبر میفرمایند که و یزیدکم فی العلم منطقه، سخن گفتن او به دانش شما بیفزاید. امیرالمؤمنین میفرمایند که کل وعاء یضیق بما جعل فیه، هر ظرفی به واسطه اون چیزی که در او قرار داده میشه ظرفیتش کم میشه. شما مثلا یه بشکه‌ای دارید، یه دبه‌ای دارید، مثلا 10 لیتر آب میگیره. خب شما وقتی تو این 5 لیتر آب ریختید ظرفیتش دیگه شد 5 لیتر دیگه، چون 5 لیترش پر شده 5 لیتر دیگه جا داره. کل وعاء یضیق بما جعل فیه. شما توی
کاسه‌ای وقتی که پرش کردید دیگه این ظرفیتش از بین رفته، دیگه جا براش نمونده. اگه نصفشو پر کردید نصفش جا داره، اگه 1/3شو پر کردید 2/3 جا داره. بنابراین در ظرف ها هر چقدر شما بریزید داخلش این ظرفیتش دیگه کم میشه، گنجایشش کم میشه. کل وعاء یضیق بما جعل فیه الا وعاء العلم فانه یتسع به. امیرالمؤمنین میفرمایند ظرفیت علم جوری است که هر چه شما در او بریزید ظرفیتش بیشتر میشه. عالم هر چی از لحاظ علمی ترقی میکنه سعی صدرش بیشتر میشه، وجودش گسترش پیدا میکنه و ظرفیتش بالاتر میره. علم از مواردیه که خیلی در اسلام مورد توصیه قرار گرفته. شما میبینید آیات اولیه‌ای که بعثت پیامبر اکرم با اون آیات شروع میشه. خب ما در آستانه مبعث هم هستیم، هفته آینده ما جشن مبعث رو خواهیم داشت. در آستانه بعثت پیامبر اکرم هستیم. پیامبر با چه آیاتی مبعوث میشه؟ آیات 5 آیه اول سوره علق همه آشنا هستید. اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. وقتی خداوند رو در اولین آیات رسالت پیامبر اکرم میخواد معرفی بکنه بحث علم رو در پیش میکشه. علم چنین جایگاهی داره، دانش چنین جایگاهی داره. یا اونجایی که داستان خلقت رو قرآن بیان میکنه که خداوند به ملائکه میفرماید اذ قال ربک للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفه. خداوند به ملائکه خبر داد که من میخوام یک خلیفه‌ای در روی زمین بیافرینم، که مراد آدم بود، انسان بود. ملائکه اعتراض میکنند قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء. آیا شما میخوای موجودی رو در زمین بیافرینی که خونریزی بکنه، فساد انگیزی بکنه؟ معلومه ملائکه بشر رو میشناختن که بشر وقتی که بیاد چه مصیبت هایی در زمین به وجود خواهد آورد. به خداوند عرض کردند قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء. آیا میخوای کسی رو بیافرینی، موجودی بیافرینی که در زمین خونریزی بکنه، فساد انگیزی بکنه، در حالی که ما خب داریم نحن نسبح بحمدک و نقدس لک، ما ملائکه که داریم تسبیح و تقدیس تو رو انجام میدیم. چه ضرورتی داره شما چنین موجود خونریز مفسدی رو در زمین بیافرینی؟ خداوند فرمود که قال انی اعلم ما لا تعلمون، من نکته‌ای میدانم که شما نمیدانید. بعد در آیات بعد قرآن میفرماید که خداوند نکاتی رو به انسان آموخت و علم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم علی الملائکه. خداوند اسماء رو که حالا این مراد از اسماء چیه نیاز به تفسیر داره، واردش نمیخوایم بشیم. نکاتی رو خداوند به آدم یاد داد و بعد به ملائکه خداوند فرمود که خب شما بگید این منظور چیه؟ و علم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم علی الملائکه فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم عالمین. اگر شما میدونید. یعنی در همون جا هم خداوند در واقع پاسخ اعتراض ملائکه رو با این ویژگی بشر که بشر قابل علم آموزی هست، بشر میتواند به دانش دست بیابد، این باز ارزش علم و دانش رو داره بیان میکنه. یا اونجا که پیامبر اکرم میفرمایند که طلب العلم فریضة علی کل مسلم. این اشتباه هم حالا اینجا متوجه باشیم و مسلمه ادامش نداره. در نقل‌های صحیح معروفه که طلب العلم فریضة علی کل مسلم و مسلمة. نه و مسلمة نداره. اما مسلم اینجا مراد مرد مسلمان نیست، شخص مسلمان، اعم از مرد و زن. طلب العلم فریضة علی کل مسلم، بر هر فرد مسلمان، میخواد مسلمان مرد باشه میخواد مسلمان زن باشه. نیازی نیست که بعدش هم و مسلمتن هم بیاد که زنان مسلمان رو شامل بشه. نه، بر هر فرد مسلمان واجب است علم آموزی، اهم از زنان مسلمان و مردان مسلمان. یا اونجا که پیامبر اکرم میفرمایند من سلک طریقا یطلب فیه علما
کسی که در مسیری داره حرکت میکنه که بره یه دانش یاد بگیره، یه علم یاد بگیره. من سلک طریقا یطلب فیه علما سلک الله به طریقا الی الجنه. داره تو این راهی که قدم میزنه که بره یک دانشی رو فرا بگیره، خدا در واقع داره گامهای او رو به سمت بهشت راهنمایی میکنه. یعنی رفتن به سوی آموختن علم، رفتن به سوی بهشته. و ان الملائکه، پیامبر اکرم در ادامه میفرمایند و ان الملائکه لتضع اجنحتها لطالب العلم رضا به. ملائکه بالهای خودشون رو زیر پای شخص دانش آموز، شخص طالب علم میگسترانند. کسی که داره حرکت میکنه بره یه چیزی یاد بگیره، یه علمی بیاموزه، یه دانشی بیاموزه، داره روی بال ملائک حرکت میکنه. و باز پیامبر اکرم ادامه میدن و انه یستغفر لطالب العلم من فی السماء و من فی الارض حتی الحوت فی البحر. برای کسی که به دنبال دانش حرکت میکنه، داره میره علمی بیاموزه، تمام موجودات آسمان و زمین برای او استغفار میکنند، برای گناهان او طلب بخشش و رحمت میکنند. تمام موجودات آسمان و زمین، پیامبر میفرماد حتی اون ماهی که تو دریاست، ما متوجه استغفارش نمیشیم، حتی او هم داره برای یک شخص طالب علم، کسی که به دنبال علمه، به دنبال دانشه، حتی او هم داره برای این شخص استغفار میکنه. پس چنین جایگاهی علم و عالم، دانش و دانشمند، چنین جایگاهی در آموزه های دینی ما داره. و ممکنه این سوال هم پیش بیاد که بالاخره ما وقتمون رو صرف عبادت بکنیم یا صرف علم و دانش بکنیم. خیلی وقتا این افرادی که به دنبال سعادت هستند، به دنبال کسب رضای خداوند هستند، اینا وقتشون رو صرف میکنن به اینکه عبادت بکنن، نماز بخونن، قرآن بخونن، کار عبادی انجام بدن. آیا این کار نزد خدا شایسته تر هست و فضیلت بیشتری داره، یا شخصی که دنبال دانش میره؟ کدومه که از اینها نزد خداوند پذیرفته تر و ارزشمندتر هست؟ نقل پیامبر اکرم در محفلی وارد شد، در مجلسی وارد شد، یه چیزی شاید شبیه همین مسجدی بوده. پیامبر وارد مسجد شد، دیدن یه عده نشستن مشغول بحث علمی هستن، با هم دیگه راجع مطلبی بحث میکنن. یه عده مشغول عبادت و مشغول دعا و قرآن و نماز. و پیامبر اکرم توی این نقل فرمودن که هر دو خوبه. هم اونایی که عبادت میکنن کارشون خوبه، هم اینایی که دارن بحث علمی میکنن و به دانش همدیگه میافزاین کارشون خوبه. اما من پیامبر برای تعلیم برانگیخته شدم، من معلم برانگیخته شدم، و لذا حضرت رفتن تو اون حلقه کسانی که بحث علمی میکردند، رفتن با اونا نشستند. یعنی بحث علمی حتی بر عبادت، البته عبادت که مشخصه چه نیازی داره، وجود انسان نیاز داره، با عبادت باید روح صیقل پیدا بکنه و ترقی پیدا بکنه و اوج بگیره، اینا به جای خود. اما آیا علم آموزی اهمیت بیشتری داره یا عبادتی که خالی از علم باشه؟ پیامبر اکرم میفرمایند فضل العالم علی العابد کفضل القمر علی سائر النجوم لیلة البدر. خب ماه شب 14 به قول ما، ماه بدر کامل، اون موقعی که قرص کامل ماه نمایان میشه که اواسط ماه قمری هست، چقدر نورانیه و چقدر ستاره ها دیگه محون در موقع که این چنین ماهی در آسمان وجود داره. نورش نور ستارگان رو پوشش میده و از بین میبره. پیامبر اکرم میفرمایند که فضیلت عالم بر عابد مثل فضیلت ماه بدر کامل هست، ماه شب 14 هست نسبت به بقیه ستارگان. همه ستارگان نورافشانی دارند، اما وقتی ماه کامل، بدر کامل ماه نمایان میشه، اون نور اونها دیده نمیشه.
وقتی عالم در جامعه حضور داره، عابد مثل اون ستارگان نورافشانی هست که نور عالم اونها رو در واقع در بر میگیره. سعدی میفرماید که صاحب دلی به مدرسه آمد ز خانقاه. خانقاه به عنوان محل عبادت، افراد دور هم جمع میشن عبادت میکنند. صاحب دلی به مدرسه آمد ز خانقاه، بشکست عهد صحبت اهل طریق را. اهل طریق، اهل عبادت با همدیگه عهد مصاحبتی دارند که همراه باشند. این عهد صحبت اونها رو شکست. صاحب دلی به مدرسه آمد ز خانقاه، بشکست عهد صحبت اهل طریق را. گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود تا انتخاب کردی از آن این فریق را. گفتم عالم و عابد چه فرقی با هم داشتن که تو از عابد جدا شدی اومدی بین علما. گفتم میان عالم و عابد چه فرق بود تا انتخاب کردی از آن این فریق را. گفتان گلیم خیش به در میبرد ز موج، وین جهد میکند که بگیرد غریق را. عابد دنبال اینه که گلیم خودش از آب بکشه بیرون، با عبادت، با توجه، با توسل، با معنویت خودش رو از این دریای طوفانی دنیا که انسان رو از هر طرف به سوی خودش میکشه و انسان رو از راه میخواد به در بکنه، اون دنبال اینه که گلیم خودش از آب بکشه بیرون و خودش رو در این دنیا اهل سعادت و نجات بکنه. اما عالم دنبال اینه که دیگران رو کمک بکنه و دیگران رو راه نجات رو براشون فراهم بکنه. گفت آن گلیم خیش به در میبرد ز موج، وین جهد میکند که بگیرد غریق را. عالم سعی میکنه دیگران رو نجات بده و دیگران رو جذب بکنه. بنابراین علم ارزشمنده. شما دیدید، حالا در پیش داریم انشالله ماه مبارک رمضان رو و شب قدر که به تعبیر قرآن لیلة القدر خیر من الف شهر، از 1000 ماه بهتره. اعمالی داره، همتون به حمدالله مراودت داشتید، دیدید اعمال مثلا شب قدر، قرآن و جوشن کبیر و فلان و اینها رو همه رو. ولی تو همون کتابای دعا که مراجعه بکنید آخرش میبینید که داره افضل اعمال در این شب مذاکرة العلم. حتی در شب قدر که خیر من الف شهر، از 1000 ماه هم بهتر هست و اون اعمال عبادی رو داره که همتون باش مرتبط بودید و هر سال توفیق داشتید و بهش عمل کردید. اما در همون شب قدر با اون جایگاه هم باز علم آموزی ارزش و فضیلت بیشتری عند الله داره. چنین جایگاهی. حالا آیا علوم همشون از دید خداوند و از دید منابع دینی ما به یکسانه؟ همشون از جهت ارزشی مساوی هم هستند؟ ظاهرا اینطور نیست. بعضی از علوم حالا تحریم شده، مثل کهانت، مثل تنجیم، مثل این علومی که حرام هست. ما از علم خاصی در منابع دینیمون خیلی نام نداریم. حالا بعضی ها مثل تنجیم و اینها که جزو علوم حرام هست. اما یه معیارهایی داریم. در اون دعای معروف از پیامبر اکرم میفرمایند که اللهم انی اعوذ بک، میفرماید من از 4 چیز به خدا پناه میبرم. اعوذ بک من هؤلاء اربع، از این 4 چیز خدایا من به تو پناه میبرم. 1، من قلب لا یخشع، قلبی که خشوع نداره، قلبی که خشوع در اون نیست. و 2، و من دعاء لا یسمع، دعایی که از درگاه تو رانده میشه، دعایی که به درگاه تو پذیرفته نمیشه. من به تو خدا پناه میبرم از این که دعای من رانده بشه از درگاه تو. 3، و من نفس لا تشبع، نفسی که سیرایی نداره، نفسی که دائم دنبال زیادت هست، نفسی که اهل قناعت نیست. و 4، و من علم لا ینفع، علمی که نافع نیست. خب پس میبینید علم با همه اون ارزش هایی که داره که به اشاره کردیم به آیات و روایات، اما
علم هم میتواند به گونه‌ای باشد که پیامبر اکرم به خدا پناه ببره از اون علم. اللهم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، علم غیر نافع. و اینجا امیرالمومنین میفرماید که متقین وقفوا اسماءهم علی العلم نافع، بر علم نافع جان خودشون رو از طریق شنوایی فقط در اختیار علم نافع قرار میدن. حالا اینکه علم نافع و علم غیر نافع، چون قاعدتا فرقی هم، یعنی فاصله ای نیست، یک علم نمیتواند نه علم نافع باشه نه علم غیر نافع، یا علم نافع یا علم غیر نافع، سومی نداره. حالا معیار علم نافع و غیر نافع چیه؟ چه علمی علم نافع هست، چه علمی علم غیر نافع هست؟ که اون علم نافع رو متقین به دنبالش هستند و اون علم غیر نافع رو پیامبر اکرم از او به خدا پناه میبره. حالا چه فرقی هست و چه معیار و محکی هست بین علم نافع و علم غیر نافع؟ اینو انشالله ما در هفته آینده به اون خواهیم پرداخت. خدایا ما را با این معارف الهی آشنا بگردان، به ما توفیق شناخت دین و عمل به دستورات دین عنایت بفرما. ما را در زمره متقین، مؤمنان و عاملان به عمل صالح قرار بده. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.